سلام علیکم دوستان، چطورین؟ خوبین؟ جانشون جوره بخیرین؟ امروز موری علی خانه فیملی والای منظر کوی کده نظر خورده بس از اون موری گلستان تاون سیرنی. هلو سلام علیکم، خوبین؟ جانشون جوره؟ از تمام شما امید منم که جور هستین، که از ما ساعت باشین. رئیس نظری امام حسین علیه السلام به شما را تاخیر بجور نشان میده که کجا موری و زایرین هم نشان میده. دی بود خوارم که گفت زد که شما تاخیر کدوم باشه. اینه دیگه که خوارم گفت بگین یک دفت چی مون. اینه دیگه دوستا ما رسیدی دیگه در خانهشان نظری امام حسین علیه السلام است. نین دیگه شما را ما بردی خلق بیلین دیگه اینال بس تاخری ویدیو باشین بس انشالله نشان میدی که کجا ما موری زایرین رو نشان میدی. گلستان تاون هم چکر میزنی زایرین اشمور نشان میده. تاخیر باشه. اینه دیگه خوارا بیرارا موماد دیگه نظر خوردو سلکن خدا قبول کنه نظر امام حسین علیه السلام رو. دوستا دیگه این مودا گلستان تاون رسیده، پیش رفته انشالله شما هر چیز را نشان میدی. چیز است تا چیز نیه. سلکن خوب جاگاه برای بازی، برای واکینگ. ایزه گفت بگید سیادم و گفت نم بشرم مخرم. این سلکن ما رسیدی انشالله پیش رفته باز نشان میدی که چی است. लेकिन दोस्तान जी गुलिस्तान टाउन मादे इले बा इनी पार्क या गारिज़ाब की मुगा और इले बेश سلكن ونو لب كتير زده इले बा तमाम زائرین میشنه پیش بور نشان میده شما اینا اینی لبا میشنن زائرین یعنی گرچه بور سلكنی وازسته که نیه خدا اینا اینی پارکی غاریزا بودک بس این مو ماده نی گرچ وازه بور سلكنی یک دفعه اینه زائرین امام حسین علیه السلام انشالله روانگیه. این سیل کردیم اما قصد که اجازت بود ما ویدیو کردیم از زیاد نبود چرا که اونش تمام سیاست شده. اگر ویدیو خوش ما سابسکرایب کنیم ضرور. خیال بدین. خدا حافظ.